اینجوری که اینجای کاراش اینطوریه، بعد که اینطوری کنی مثل چیز میشه ماسک اسپایدرمن. آخه چی. خب بچه‌ها در مورد کلاه بافت اسپایدرمن یه چیزی بهتون بگم. شما میتونید اگه برای جوان هستش، برای جوان 16 17 ساله یا دیگه بره بیشتر هم همین اندازه کافیه. ببینید من الان ارتفاع کارم 29 سانت هستش که میخوام لبه کار هم برگرده، پس 29 سانت کافیه. شما اگر سایز ندارید، کلاه اون شخصی رو که میخواید براش ببافید کلاهشو داشته باشید. اگر تا پیشونی بود 10 سانت بهش اضافه کنید که میخواد این لبه برگرده. اگرم نه فقط دوست دارید که همین شکلی باقی بمونه که اون 10 سانت رو نمیبافید. و اینکه حالا من الان یه مدل دیگه است، کار رو هر چقدر ببینید ما از ارتفاع داریم میبافیم دیگه به این شکل. پشت کار رو به حالت نصفه میبافم و بعد شروع میکنم به بافت این چشم اسپایدرمن که این قسمت جلوی کار میفته و دوباره میرم نصفه پشت دیگر رو میبافم. ببینید درز کار اینجا خورده. گفتم این توضیحات رو در مورد کلاه بهتون بدم که میتونید به این شکل هم ببافید. خب ببینید نخ و کامبایی که من میخوام استفاده بکنم نخ یارن آرت آدوره هستش که نخ قرمزش رو حالا میبینم که چقدر از این کلاف میبره، چون متراژش 280 متر 100 گرم هستش. اگر این رنگ رو میخواین رنگش هم کالرش 352 و اینکه ببینید گفته که اگه میخواین با 2 میل استفاده کنید با 4 ببافید، اگه میخواید قلاب استفاده کنید 4 تا 6. حالا من قلاب شماره 5 رو برداشتم، ببینم حالا 5 مناسبه یا قلاب شماره 4. فکر کنم با 5 ببافم. و اینکه برای چشم این اسپایدرمن حتما سعی کنید که با همون ضخامت کاموا بخواید ببافید. حالا من که هر ستا رو همین یارن آرت آدور است، اینم که رنگ سفید و اینم که رنگ مشکیشه. بریم با هم استارت کار رو بزنیم. برای ارتفاع کارش مجاز هستید چون این لبه برمیگرده بین 28 تا 30 سانت ما برای لبه کار زنجیره میزنیم. پس به این ارتفاع من شروع میکنم به زنجیره زدن. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و بعد برمیگردم. خب ببینید من 45 تا زنجیره زدم. الان میام متر رو میذارم. ببینید به من 28 سانت تا تازه بکشم تا 30 سانت هم میره. برای من 28 سانت کافی هستش با 45 زنجیره. 2 تا زنجیره هم برای ابتدای کار میزنم. میخوام پایه های متوسط یا همون ساده، یعنی یک پایه در میارم و بعد همه رو با هم یکی میکنم. میرم داخل زنجیره بعدی به این شکل پایه میگیرم و بعد همه رو با هم یکی میکنم. دوباره یه نخ روی قلاب میام زنجیره بعدی به این شکل میگیرم و پایه متوسط. پس به این شکل تا انتهای کار من به این حالت روی هر زنجیره یک پایه میبافم تا برسم به انتهای کار. ببینید به این شکل. خب ببینید من کامل بافتم و اینو بهتون بگم که این ارتفاع کارمون هست. ما این چند رجی رو که بخوایم ببافیم دور سر اون شخص در میاد. حالا میام برای رج بعد 2 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. ببینید میخوایم از این گندمی پشتی رو ببافیم. این که میشه
2 تا زنجیره، این میشه پایه اولمون. میرم از بعدی در واقع بک لوپ میگیرم و شروع میکنم به زدن پایه های متوسط به این شکل. روی هر پایه قسمت پشت رو میگیریم، بک لوپ رو و میبافیم. به این ترتیب هر چند رجی رو که میخوایم به این شکل میبافیم. من حالا دوباره میبافم، برمیگردم، رج سرم باز بهتون نشون میدم و دیگه این تکرار رج ها هست و ارتفاعش رو من حالا میبافم، میگم تا چه ارتفاعی که بعد شروع کنیم به بافت چشم اسپایدرمن. به انتهای کار رسیدم، میام این قسمت هم آخرین گندمی به این شکل میگیرم و پایه رو میبافم. میام رج 3 دوباره 2 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، این که میشه پایه اول. میام از پایه بعد باز قسمت پشت رو میگیرم و به این ترتیب به اون ارتفاعی که میخوام میرسونم. میگم حالا چند سانت میبافم و بعد برمیگردم. پس به همین ترتیب ادامه میدیم به این شکل. خب بچه ها، من بافتم، منتها با قلاب شماره 4 احساس کردم با قلاب شماره 5 شل میشه. برای این کلاه من دوست نداشتم، پس تعویض قلاب انجام دادم، با قلاب شماره 4 این کار رو انجام دادم. ببینید الان تا به ارتفاع 13 رسید، یعنی در واقع من الان 14 رج بافتم، 2 رج هم اضافه تر بافتم. بهتون میگم اون اضافه تر برای چی هستش و اینکه ما میخوایم پترنی رو که براش انتخاب کردیم این چشمای اسپایدرمن، ببینید از 26 رج تشکیل شده. یعنی ما این مربع ها رو بشماریم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 تا. منتها این قسمتی که من میخوام این چشم بعدی رو ببافم، به جای 4 رج من 3 رج میبافم. حالا در حین بافت بهتون نشون میدم که چرا 3 رج میبافم. و این که پترن ما به این شکل انجام میشه در حالت رفت و برگشته، یعنی هم ما رج زوج داریم هم رج فرد. باید کار رو انجام بدیم چشمو در رج‌های فرد از راست به چپه، در رج‌های زوج از چپ به راست هستش و بعد به این شکل پترن ما تشکیل میشه. خب من برای یک جوان 13 سانت بافتم، گفتم 14 رج. ببینید 2 رج هم به خاطر این قسمت برای جلوی کار این 2 رج رو بافتم. حالا میخوایم این رو انجام بدیم. ببینید 4 تا دونه من باید برای رج اول چشمم ببافم و اینکه این لبه کارمون من براش 10 سانت در نظر گرفتم. ببینید اینجا 10 سانت من برای لبه کار، برای اینکه بخوام این لبه رو به این شکل جمعش بکنم براش قرار دادم. حالا از اینجا ببینید در واقع من الان 20 تا پایه بافتم، منتها باید اینجا 1 2 3 4 تا پایه به صورت قرمز ببافم و بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 تا مشکی و بعد ادامش رو قرمز ببافم. پس ببینید من الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. حالا 4 تا دیگه میبافم. پس بعد از 20 تا پایه
4 تا پایه به صورت رنگ قرمز می‌بافم. 1 هم از قسمت پشت، 2 3 4می رو دیگه بخوام جمعش بکنم میام با رنگ مشکی که قراره 8 تا ببافیم و نخم رو، چون رج فرد ما چشم اسپایدرمنه، رج زوج میشه پشت کارم، پس نخ رو به این شکل میبرم پشت کار و عبورش میدم از این 3 تا. نخ قرمز رو با خودم حرکت میدم چون بعدش دوباره باید با نخ قرمز ببافم. پس میام 8 تا پایم رو باید ببافم. خب اینجا میام هم به شکل پایه های متوسط. این میشه الان اولی، دومی. ببینید نخم با خودم میارم، نخ قرمز رو. 3 4 5 6 7 8می رو به این شکل با رنگ قرمز عبورش میدم. خب ببینید الان دیگه کار ما با نخ مشکی تموم شد. نخ مشکی رو میاریم جلوی کار. هر کاری که تموم شد با نخمون میاریم جلوی کار، چون از پشت بخوایم ببافیم نخ باید پشت کار باشه. پس نخ مشکی میاد قسمت جلو. حالا شروع میکنم به بافت رنگ قرمز روی پایه های بعد. میبافم این قسمت رو، باز تا جایی که لازمه میبافم، روی پترن بهتون نشون میدم. خب من دوباره این رج رو هم بافتم تا رسیدم به این قسمت پترن. ببینید در رج 2 ما گفتیم از چپ به راست یه قرمز روی این خونه مشکی میبافم و بعد 2 تا مشکی، 1 2 3 4 5 تا سفید و دوباره 2 تا مشکی و بعد قرمز. پس میام گفتیم یه دونه از این مشکی، ببینید همرم دارم بک لوپ میبافم. پس میام یه دونه از این مشکی هم میگیرم به این شکل. گفتیم برای تعویض رنگ به این شکل میام. ببینید الان نخم رفت پشت کار که میخوام باش کار انجام بدم. میام یکی میکنم. حالا باید 2 تا مشکی ببافم. میام اینجا رخ قرمز رو هم میگیرم، این میشه 1، بعدی میشه 2، دومی رو میام تعویض رنگ با نخ سفید میارم. نخ رو قسمت جلو گفتیم قسمت زوج میشه قسمت پشت کارمون. میام با هم یکی میکنم. حالا جفت این نخ رو، چون دوباره در انتهای کار بعد از بافت 5 تا پایه سفید باید یه دونه 2 تا هم باید مشکی ببافیم. پس میام اینجا شروع میکنم به بافت. این میشه 1 2 3 و 4 و این آخری میشه 5. حالا باید با نخ مشکی این کار رو انجام بدم. دیگه با نخ سفید کاری ندارم. میام این نخ سفید رو به این شکل میذارم جلو، چون دوباره از پشت کار باید نخ پشت باشه. پس این نخی که دیگه باش کار ندارم میاد جلو. دوباره با نخ مشکی یکی میکنم
و حالا نخ قرمز رو هم با خودم میارم. این میشه یک پایه، دومین پایه دوباره تعویض رنگ. دیگه باز با نخ مشکی کاری ندارم. نخ مشکی هم میاد قسمت جلوی کار و میام این رو یکی میکنم و دوباره شروع میکنم به بافت نخ قرمز. دوباره این رو کامل میبافم، رج 3 رو دوباره تا جایی که لازم هست میبافم و بعد ادامه کار رو بهتون نشون میدم. ببینید تا الان به این شکل شده. خب ببینید حالا در رج 3 که باز از راست به چپ میشه، یه دونه از این قرمزا مشکی میشه 2 تا مشکی، 5 تا سفید و 2 تا مشکی. پس الان این باید مشکی بشه. ببینید 2 تا دارم. الان این رو به این شکل میگیرم، دوباره میام مشکی رو به این حالت یکی میکنم. میام یه دونه از قرمز رو گفتیم مشکی، بعدی هم مشکی. ببینید قرمز رو دارم با خودم هدایتش میکنم. دوباره این بار میخوایم سفید ببافیم، پس اینجا سفید رو در نظر میگیرم. حالا این دوتا هم باید با هم بافته بشه، نخا بیاد جلو. پس شروع میکنم 5 تا پایه سفید. 1 2 3 4 پنجمی رو به این شکل میگیرم و دوباره با نخ مشکی. با سفید کاری ندارم، پس میارم جلوی کار. حالا نخ مشکی به این شکل یکی میکنم. میام این نخ سفید یه دونه، بعدی به این شکل میگیرم. حالا با نخ قرمز، دیگه هم با مشکی کاری ندارم و دوباره ادامه کار. یه دونه از مشکی ها قرمز میشه. دوباره این رج رو بیبافم. برای رج 4 برمیگردم. برای رج 4 ببینید یه دونه از مشکی ها قرمز میشه، دوباره 2 تا مشکی، 5 تا سفید و یه دونه مشکی روی این مشکی قرار میگیره. پس میام این قسمت رو میبافم. گفتیم یه دونه مشکیمون قرمز میشه. پس با حالا مشکی و 2 تا ببافم. 1 ببینید قرمزم حرکت میکنه. 2 حالا با سفید این 2 تا میمونه، سفید رو برمیدارم یکی میکنم. حالا 5 تا سفید. 1 2 3 4 5 سفید میاد جلوی کار، دیگه باش کار ندارم. یه دونه مشکی، از اول یکی میکنم روی پنجمی، نخم رو یه مقدار میکشم. حالا روی این قسمت گفتیم یه دونه مشکی،
مشکی رو ور میدارم و با مشکی هم دیگه کار ندارم، میام قرمز. دوباره شروع میکنم به بافت بقیه رجب. دوباره میبافم، برمیگردم، رجب 5 رو شروع میکنیم. خب برای رجب 5 1 2 3 4 5. برای رجب 5 روی مشکی میایم روی قرمز. دوباره 1 2 3 4 5 تا سفید میبافم و 2 تا مشکی. پس در رجب 5 فرده از راست به چپ. پس روی قرمز یه مشکی، پس میام این قرمز رو به صورت نیمه میبافم و یه دونه مشکی گفتیم، میام با نخ مشکی به این شکل میگیرم و یکی میکنم و نخ قرمز رو به همراش میارم، این قسمت رو به این شکل میگیرم. حالا با رنگ سفید، چون فقط گفتیم یه تک رنگ مشکی، میام به این شکل یکی میکنم. حالا میام روی مشکی به این شکل، این میشه یه سفید، میشه 2 3 4 و 5 رو به این شکل. با سفید دیگه کاری ندارم، میارم روی قسمت جلوی کار. حالا مشکی قرمز رو هم به همراهش میارم به این شکل یکی میکنم. حالا 2 تا مشکی میبافم، به این شکل، این میشه اولی و این هم دومی. دوباره دیگه با مشکی کاری ندارم، میاد قسمت جلوی کار و با قرمز یکی میکنم و دوباره بقیه رو میبافم. به این شکل. این هم قسمت پشت کار، این هم قسمت جلوی کار. ادامه میدم، دوباره برمیگردم رج 6. خب در رج 6 2 4 6 در رج 6 یه قرمز میاد روی مشکی، 2 تا مشکی، 4 تا رنگ سفید و یه دونه مشکی. از این بار گفتیم روی یه دونه قرمز مشکی میاد. الان شد 1 2 3 4 5 6 میاد رو مشکی. پس این 2 تا قرمز رو میبافم. حالا الان میام روی این قسمت مشکی هم گفتیم یه دونه قرمز به این شکل و حالا یکی میکنم. دوباره میام به این شکل قرمز رو میگیرم، مشکی میبافم، گفتیم 2 تا، 1 میام روی این قسمت، این میشه 2. حالا باید با رنگ سفید این کار رو انجام بدم، میام رنگ سفید رو میگیرم به این شکل یکی میکنم. حالا باید 4 تا سفید ببافم، 1 2 3 و 4.
سفید رو دیگه کاری ندارم، میاد قسمت جلوی کار. یک دونه گفتیم مشکی، پس یکی میکنم، میام یه دونه سیاه به این شکل. حالا میارم نخ رو جلوی کار و این قسمت هم قرمز به این شکل. دوباره شروع میکنم به بافت بقیه پایه های قرمز ها. پس این هم از رجه 6 میبافم، دوباره برمیگردم رجه 7 رو با هم شروع کنیم. خب در رجه 7 که میشه از راست و چپ، ببینید روی مشکی یه مشکی دیگر میبافیم. پس 2 تا مشکی شد، 2 تا سفید و 2 تا مشکی در رجه 7. ببینید 9 رجه هر چشممون، هر چشم از 9 رج تشکیل شده. پس میام اینجا این قرمز رو هم میبافم به این شکل و بعد مشکی. از هر کدوم 2 تا باید ببافیم. 2 تا مشکی. الان میام روی مشکی یه مشکی و روی بعدی هم یه مشکی. حالا سفید به این شکل میگیرم، سفید رو یکی میکنم، 2 تا سفید، این یک، این دومی دیگه با سفید کاری ندارم، میارم قسمت جلو، دوباره میام با رنگ مشکی یکی میکنم، حالا 2 تا مشکی، یک و 2. دوباره مشکی میاد قسمت جلوی کار و به این شکل قرمز یکی میشه. دوباره میام قرمز رو شروع میکنم به بافت، ادامه میدم تا رجه بعد که میشه رجه 8. خب ببینید در رجه 8 که باز دوباره باید از چپ به راست بریم، ببینید روی اولیش دوباره قرمز میاد روی این مشکی و بعد 2 تا مشکی که یکیش میاد روی این قسمت سفید، بعد یه دونه سفید و یه دونه مشکی دوباره روی این و دوباره رنگ قرمز. پس میام اینجا روی این قرمز میبافم، روی این مشکی به این شکل. حالا میام رنگ مشکی رو برمیدارم به این شکل، روی مشکی یه دونه، روی سفید گفتیم به این حالت. دوباره تعویض رنگ داریم، این بار با سفید. میام به این شکل یکی میکنم، میام سفید رو برمیدارم، دوباره تعویض رنگ، دیگه با سفید کاری ندارم، مشکی گفتیم یه دونه، پس اینجا یکی میشه و یه دونه مشکی. دوباره تعویض رنگ و قرمز، مشکی میاد دوباره این قسمت. ببینید اینجا دیگه ما رنگ سفید رو نیاز نداریم، پس کاتش میکنیم. سمت چشم دیگه سفید نیازی نیست، یه مقداری نخ رو بیشتر برمیدارم برای پنهان کردن پشت کار. حالا دوباره میام با رنگ قرمز کار رو ادامه میدم. یه رج دیگه مونده که رج 9 من هست، پس دوباره من بافت رو ادامه میدم تا برسیم برای رج 9. خب ببینید روی این قسمت میام روی مشکی
دوباره یه قرمز دیگه اضافه میشه، یعنی روی این تک، چون ما داریم الان رج دیگه 9 که از راست به چپ هستش. روی قسمت سفید و یه مشکی دوباره ما مشکی میبافیم و بعد قرمز. پس میام روی این مشکی هم به این شکل میگیرم و حالا با رنگ مشکی این رو یکی میکنم، میام رو رنگ سفید، این بار دیگه فقط 2 تا مشکی، این یک، این میشه 2 و رنگ قرمز. ادامه کارمون هستش و به این شکل یه چشم اسپایدرمن کامل شد. این نخ رو هم اینجا کات میکنم و بعد تمام این نخ رو پشت کار پنهان میکنم. خب حالا رنگ قرمز رو ببینید. برای این بهتون گفتم که من 3 رج میبافم به جای 4 رج. ببینید در واقع بعد کار نقشه به این شکل میشه. ببینید الان در واقع یعنی به این حالت شد. بعد از ببین الان من این قسمت میشه رج 7. رج 7 رو ببافم. رج پشت کارمون میشه رج 1. دوباره میشه رج 2. دوباره میشه رج 3. من اگر رج 4 رو ببافم در واقع از پشت کارمون شروع میشه. من میخوام رج اول من از قسمت جلوی کار باشه. به همین دلیل من به جای 4 رج 3 رج میبافم و به جای 26 رج پس ما 25 رج میبافیم. یه رج از این قسمت کم میشه. پس من میبافم، این قسمت رو برمیگردم، این یه رج یا 2 رج رو هم با هم میبافیم چون دیگه تکرار این پترن این قسمت هستش. منتها برعکسشه، از 2 تا شروع میشه، یعنی از انتهای کار میایم به ابتدای کار میرسیم. پس من 3 رج میبافم برمیگردم. خب من 3 رج رو بافتم. حالا میخوایم دوباره پترن رو اجرا بکنیم. اینجا ما در ابتدای کار برای چشم اولمون 4 تا پایه بلند به شکل قرمز، 4 تا پایه متوسط به شکل قرمز بافتیم. اینجا میایم 2 تا پایه متوسط. شما هر مقداری که برای قسمت پایین کلاه نیاز هست، حالا به هر سانتی که میخواید، حالا یا میخواید لبه رو برگردونید یا بدون لبه میخواید ببافید، این رو مد نظر داشته باشید که بعدش 4 تا پایه متوسط رو بافتیم. اینجا حالا 2 تا میبافیم، 2 تا میبافیم و بعد 2 تا مشکی و بعد ادامه. من فقط ابتدای کار رو بهتون گفتم دیگه، بقیهش دوباره رج 2 باز از چپ به راسته، رج 3 از راست به چپه، باز هم این قسمت از 9 رج تشکیل میشه و در انتهای کار اول من این قسمت رو نشون بدم. ببینید دوباره پس میام 2 تا پایه متوسطم رو میبافم، این پایه اول، پایه دوم به این شکل و بعد به این حالت نخ مشکی رو اتصال میدم. پس حالا باید 2 تا مشکی ببافم. اولیش و این هم دومی رو حالا میام دوباره نخ مشکی میاد قسمت جلوی کار، با رنگ قرمز شروع میکنم به بافت بقیه پایه ها. اول رو یکی میکنم و حالا شروع میکنم. دوباره تکرار هستش این قسمت. فقط بعد از اینکه 9 رج تموم شد ببینید اینجا رو ما اومدیم 16 رج بافتیم، یعنی 14 رج به اضافه این 2 رج ابتدای کار. انتهای کارمون هم 2 رجه برای قسمت جلو. پس من میام اینجایی که
14 رج بافته بودم، به اضافه 2 رج میشه 16 رج. این قسمت هم بعد از اتمام کارمون روی چشم که 9 رج هستش، 16 رج دیگه به رنگ قرمز میبافم. در واقع باید این قسمت با قسمتی که بافته میشه و این که چون این کش میاد، ببینید چقدر کش میاد، نیاز نیست فیکس دور سر این قسمت اجرا بشه. حالا این که تموم بشه بهتون نشون میدم که این مقدار چقدر میشه. 25 رجمون اینجا الان 14 رج هستش. 14 رجم این قسمت میشه 28 رج برای قسمت پشت. یعنی در واقع پشت رو که ببافیم به این شکل اتصال برقرار میشه. این 25 3 رج فقط این قسمت بالا پایین داره که باز توی شکل کلاه تأثیری نداره. پس من میبافم 9 رج رو و 16 رج رو، اتصالش رو بهتون میگم و دیگه کارمون تموم میشه. ببینید به این شکل این قسمت لبه کلاه. پس میبافم برمیگردم. ببینید اینم دقیقاً من در همون سایز بافتم. این هم پشت کار. ببینید شما میتونید اول چشمش رو ببافید، ببینید چند سانت بهتون میده. من الان کلن ببینید این خودش کش میاد. من کلن عرض این کار رو 44 گرفتم که باز این کش میاد و تا 52 53 هم میره. بیشتر از این بخوایم بگیرید ببینید، چون من برای یه جوانی که دور سرش 56 تا 60 این نرماله. فکر نکنید من هم بار اولم بود داشتم این رو میبافتم. بافتم شکافتم، بافتم شکافتم تا دستم اومد. شما میتونید حتی برای، حالا شاید شما برای یه کودک بخواید این چشم رو ببافید، میتونید از اینجا که ما الان 2 رجم رنگ قرمز رو داشتیم، اینجا هم 2 رج رنگ قرمز، تقریبا به من 21 سانت میده. باز این بستگی به دست خودتون داره که شل میبافید، سفت میبافید، این باز بستگی به خودتون. و من اومدم از اینجا تا اینجا هم 12 سانت گرفتم و بافتم. ارتفاع کارمون هم 28 سانت، منتها این قسمت کش میاد تا 30 سانت هم میره. حالا این ارتفاع برای من کافی بود. میام از پشت کار، حالا نخارم پشت کار مخفی میکنم. میام به این شکل روی هم میذارم. پس فکر نکنید با یک بار بافت باید حتما بهتون اون اندازه واقعی رو بده. بافنده واقعی کسیه که بتونه صبر و حوصله داشته باشه، بشکافه و اون اندازه‌ای رو که میخواد به دست بیاره. ببینید حالا من میام گندمی به گندمی روبروی هم میگیرم و شروع میکنم به بافت. بافتی که بست میزنم به این شکل. میرم داخل گندمی بعدی، از این سمتم گندمی بعدی میگیرم و بست میزنم. دوباره میام این قسمت گندمی رو میگیرم، اینجا هم گندمی رو میگیرم، روبروی هم و یک بست میزنم. پس پشت کارمون ما این کار رو انجام میدیم. الان دوباره میام اینجا، این رو هم میگیرم و یک بست میزنم. دوباره یک بست. به این ترتیب تا انتهای کار من همین کار رو انجام میدم و بعد میریم برای جمع کردن بالای کلاه. خب ببینید من نخ رو یه مقداری بلند برداشتم. حالا میخوایم دور کلاه رو ببافیم، یعنی میخوایم جمعش بکنیم. میام از این قسمت ها به این شکل میگیرم،
و شروع میکنم به دوخت. ببینید دوباره میام این قسمت، به این شکل میگیرم و باید دور بزنیم. ببینید دوباره میام اینجا، به این شکل میگیرم، میخوام کامل جمع بشه. دوباره میام این قسمت میگیرم و دوباره بعدی به این شکل میگیرم. خب ببینید من اومدم دوختم رو انجام دادم، نخ رو کشیدم، منتها بیشتر از این جمع نمیشه برای اینکه تعداد دونه هامون زیاده و ما کم نکردیم، همه رو داخل نخ گرفتیم. پس میام از روبروی همدیگه به این شکل میگیرم و نخ رو عبور میدم. چند بار این حرکت رو انجام میدم تا کامل سفت بشه. دوباره میام از این قسمت، میام به این شکل میگیرم روبرو و در میارم بیرون. دوباره میام از این سمت میرم داخل و میرم قسمت روبرو. به این ترتیب چند بار این حرکت رو انجام میدم تا قشنگ کلاه من جمع بشه. ببینید الان جمع شد، ولی دوباره من این حرکت رو انجام میدم که کامل بالای کلاه من جمع بشه به این شکل. بعدش هم یک گره میزنم و نخم رو کات میکنم و بعد باید نخ رو پشت کار پنهان کنیم. ببینید الان جمع شد. یه مقدارم اینجا رو که این حفره خالیه، میام اینجا رو دوخت میزنم و بعد کار تمومه.